امیرالمومنین علی علیه السلام فرمود من قوی هواه ضعف عزمه. کسی که هوای نفسش قوی باشه ارادش ضعیفه. یه ارادم ضعیفه. آقا تو تبعیت از هوای نفس داری، من تبعیت ندارم از هوای نفس. چی کار میکنم؟ لازم نیست کار خاصی بکنی. هوای نفس سواره. میگه آقا من ارادم ضعیفه، چیکار کنم؟ هوای نفست قویه. خب من کار غلط و بی ربطی هم انجام نمیدم آنچنان. اصلا لازم نیست تو حتما بری کارهای بی خود و بی ارزش انجام بدی تا هوای نفست قوی باشه. نه، تو ممکنی بچه نماز خون باشی، نماز خوندن مطابق هوای نفسته، اتفاقا گناه خیابونی هم اتفاقا مخالف هوای نفسته، اونم انجام نمیدی، ولی هنوز هوای نفستو دست نزدی. ولی اعتبار پیدا کردن تو مسجد و محل این مطابق هوای نفسته. حاضری 100 نفر رو ببری به خاطر اعتبار خودت. و همین دلیل ممکنه غیبت کنی از دیگران به خاطر اعتبار خودت. خب تو هوای نفسی هستی دیگه، یه دونه غیبت هم داری، بدبخت بیچاره کاری نمی‌کنی. اینقدر آدم قوی میشه عزمش در جریان مبارزه با هوای نفس، اینقدر قوت پیدا میکنه که اصلا کارهای خارق العاده انجام میده. وقت حکومت حضرت یا بقیت الله میفرماید در زمان حضرت هر مؤمن قدرت 40 مرد قوی رو پیدا میکنه. ما اینجا گود زورخونه بوده، همه گفته بودن یا علی، مثلا یه سرصدایی کرده بودن. اصلا حاج آقا ما قدرت میخوایم چی کار؟ راحت میخوایم، اصلا قدرت نمیخوایم. راحت طلبی ما بر قدرت طلبی ما غلبه داره. قدرت طلبی نه قدرت طلبی منه این که سلطه پیدا کنیم بر دیگران. قوی باشیم. المؤمنون کالجبل الراسخ، زن و مرد نداره، فرقی نمیکنه. انسان قوی باشه، اراده کنه. علامه طباطبایی میفرماید بشین ارادت رو تقویت کن. بشین قشنگ فکرتو متمرکز کن روی موضوعی که دوست داری. بعد ذهن میپره برش گردون، میپره، حواست پرت میشه، برش گردون. بگو من الان 1 ساعت درباره یه موضوع فکر میکنم. اصلا شما برنامه بذار، خبر برات میرسه، پیام برات میرسه، برنامه بذار. بگو من مثلا 3 ساعت یه بار نگاه میکنم، یه خبر وحشت از انگیزناک اومده، من باید الان نگاه کنم. بگو من برنامه دارم 3 ساعت. تو غلط به ذهن خودت بگو، نه ترس، ناراحت نمیشه. تو غلط کردی، من نگفتم 3 ساعت دیگه. صفر بشو. نه الان برام جذابیت داره. مردشو جذابیت، من اصلا میخوام چی برات جذابیت داره بکوبم تو دهنت. عدو که نفس و کلتی بین جنبیک. بدترین دشمن تو نفس توه. اینو بیار تو سبک زندگی. من قوی هواه، کسی هوای نفسش قوی بشه ضعیف میشه عزمش ضعیف میشه. اینقدر آدم قوی میشه عزمش در جریان مبارزه با هوای نفس، اینقدر قوت پیدا میکنه که اصلا کارهای خارق العاده انجام میده. بشین ارادت رو تقویت کن.